چیزی را که تو ازش گرفتی من برش دادم. تو تانستی اما من نمیتونم. تو خاموش موندی. سالهای قبلی کار خلاص شده بود. حال برای من نواسه گفته نرو. این کارا بیشتر از این دامن نزن جانان. فهمیدی؟ دامن نزن. مثل همیشه ملکه جان، حتما مجبورش ساختن. دخترم شاید خواب باشه. بیبی به این زودی منصرف نشو. دیگه کی دوزی کرده میتونه؟ کس دیگه این کار نمیکنه. تو دوزی نشدی ها؟ فاطمه زود آب بیار. زهرا دخترم. مادر زهرا مرده؟ خدا نکنه دختر. زهرا مادر. ناخ تمثیل میکنه. هیچ چیزی نشده. هدیه بس از دیگه. نوجین مادر وضعیتش واقعا خراب است. باید به شفاخانه ببرینش. با ما کدام مشکل ایجاد نشه. علی راست میگه. فاطمه یک تاکسی بخوای. زمر تو دختره به شفاخانه ببر. زود باشین. آه عدیه آه. اگه این دختره چیز شبه باز ما چی کنیم؟ آمد. پرستار نور زود باشین. بیازن وقت شده. فران باید پیش سارنوال برید. متوجه گپایت باشی خانم. ملکه یک دقیقه چی شده؟ خانم ملکه ما هیچ چیزی را ندیدیم. اما تو گفته بودی که ما هیچ چیزی را نمیفهمم. یک دقیقه لطفاً منصرف نشو. زهرا بسیار خورده است. نمیتونم. ما هیچ چیزی را نمیفهمم. خب اگه او بیچاره را چیز شبه باز تو چطور میتونی شب آرام استراحت کنی؟ تو نمیمانی سر او بیچاره ظلم شبه نه؟ زندگی یک دختر خورد به تو وابسته است. زندگی چند نفر دگان به ما وابسته است خانم ملکه. سر من وقت شده. به اجازهتون. دوران. نه خیر امکان نداره. ملکه او دختر ناق مقصر فکر نکن. معلوم میشه که تهدید کردن. بس تهدید کردن؟ خب درست است. وقتی اینا قانون نمیشناسن وجدان ندارن بعد از اینا مطابق قانون اینا پیش میرم. ملکه گوش کن کدام کار از دل خود انجام ندی. از دل خود؟ چرا آزاد؟ وقتی اونا میتونن عروسی یک دختر 13 ساله را بدون رضایت خودش انجام بدن و زندگیش برباد کنن، من چرا یک کار از دل خود نکنم که زندگی او را نجات بدم؟ اگر نام ما ملکه است باز هرگز پشتی کار رها نمیکنم. هر جایی که میری من میرسونمت ملکه. قدم زده میرم. بله فاطمه خواهر. آزاد یک اتفاق
بد افتاده. زود طرف شفاخانه برو. زهرا از اینا پایین افتاده. مادر تو را گرفته به شفاخانه بر. درست است فهمیدم هم یالا میرم. خوش آمدن خانم جانان. میبخشین که منتظر مانده. میشه بگوین چرا مرا اینجا خواستین راشد خان؟ نه که بازم میخواین مرا فریب بتین. خواهش میکنم خدا نکنه خانم جانان ما چرا شما را فریب بتم. چای بخوایم براتان؟ واحد نه خیر من چای نمی نوشم. میخوایم نواسه خدا ببینم. خوب است. من بیاز عظیمی خاطر شما را خواستیم. آقا سمی برام گفته بود که طفل به یک قریه دور انتقال بده. ما می کار کردم او را به یک قریه دور دست بردم. حالا نمیتونم دوباره پیداش کنم. کارهای خودم هم ناتمام مونده. اینجا مثل شهر نیست که زود پیداش کنم. دیگه طرف نبر. اصل موضوع را بریم بگو. چی را براتون بگویم؟ خدایا توبه کردیم. ادامه بده. بله. چی میگفتم؟ درباره کاروبار میگفتم. بخیر تا امشب یک چاره میکنم. پدرش حتما پیدا میکنم. فردا بخیر با هم میریم. بیبی اگه فردا بازم مرا فریب بیتی. خدا نکنه خانم جانان شما دل من مشکنانین. اگه بازم مرا فریب بیتی در کار مداخله میکنه. نواسی من میبینم. اگه قدر ارزش برات داشت چرا به ما تسلیمش کردی؟ دروغ نمیگم. توبه زود شو چای برو بچه. باز میگن که اینجا بهترین رستوران است. هیچ نیست. کوک چای. دکتر صاحب او خوب است نه؟ مشکلش خوب قدر جدی نیست نه؟ ای دختر چی شده خانم؟ از اینا افتید مام گرفته اینجا آوردمش. وضعیتش چطور است؟ سرش ضربه دیده. تا توموگرافیش نگیریم چیزی گفتن نمیتونیم خانم پرستار شما مریض آماده بسازین. شما امرای مریض چی نسبتی دارین خانم؟ من خوشویش هستم. گفتین خوشویش؟ این دختر هنوز طفل است. نه خیر دکتر صاحب همه تو خورد معلوم میشه. خوب پس تا شما عمل رسمی روشن خلاص کنین زود. راشد امرای کرمانیا خیشی کدی هیچ طرف مادر نمیخوری. راشد یک دو چای بیار. بچه‌شم احمد چای بیار بچه. زود باش بینا چای بیار. توبه نظمی مستم راشد. ها بیادر امرایت کم کار داشتم. یک گپا میگفتم دختر دومید با زهرا هم سن است نه؟ ها خوب شد. جان بیادر امروز شام پیش ما بیا. یک کار ضروری دارم امرایت. بسیار خوب خداحافظ. تشکر. دخترم برفین چطور هستی؟ فرمان کجاست؟ امروز به دکان مال میره بعد از وام. توبه چقدر بیادب است. احمد چای بردی؟ بله بردم. خوب کردی. مادر چی شده؟ هیچ نپرس آزاد هیچ نپرس. مادر ایگه پاره کنار بانین بگوین چی شده؟ زهرا از اینا پایین افتید. خب اگه او بیچاره را چیز شب باز تو چطور میتونی شب آرام استراحت کنی؟ اشتباه را چطور جبران خود کردی؟ کلش قسمت که گفتم. فرمان میشه چند دقیقه گپ بزنیم؟ اما به تنهایی. پدرم هنوز نامده. بریم دو اتاق گپ میزنیم. درست است. ببین
دنگشته دختر چه است؟ ازدواج کرده نمیفهمیدی؟ واقعا؟ این هنوز طفل است. مردم چقدر جاهل هستند. دیروز دختری که وفات کرد بس اون همین دخترک بود. در این سن چی نمیفهمه که شوهر دادن. از شفاخانه گزارشی غیر قانونی میگیرن و سن دختر کلانتر هستنی اصلی ثابت میکنن. سرنوشت تو دخترها به دست چند انسان جاهل است که زندگیشان رو تباه میکنن. فرمان چی میگی برفین؟ بگو چی شده؟ خب یک گپ است اما کدام خبر بد نیست، تشویش نکو. بیبی فرمان، ما بعد از بسیار تلاش یک خانه خرد به خود ما پیدا کردیم. در این مورد گپ زده بودیم برفین. تو باید کمی بیشتر صبر میکردی. ما خب فعلا هیچ چیزی نداریم. پولش ما پیدا کردیم. از کجا پیدا کردی؟ خب مهم نیست که ما پولش پیدا کردیم جانم. سوال نکو دیگه. برفین تو هیچ در مورد ما فکر نمی کنی. راست بگو که این پول از کجا کردی؟ از مادرم. خودش خبر نشد. یعنی دزدی کردی؟ تو از مادرت پول دزدی کردی؟ نه خیر جانم، هرچی نباشه اون مادرم است. وقتی بفهمه که سرم قهر میشه، اما میفهمم چیزی نمیگه. مادر، خواهر من میبینیم اما تو نیست. تا اینجا آمدیم دخترم، حتما میبینیمش. نوجین مادر، خیرت خوب باشه انشالله. تو با آمدن چی وقت به ما خیر آوردی که حال میپرسی خیریت هست؟ دخترت از خانه دزدی کرده. از همین خاطر تو را اینجا خواستیم. زهرای من هیچ امکان نداره. دخترم ایتا کار نمیکنه. پس منظورتی است که من دروغ میگم؟ توبه توبه، ما ایگه با نگفتیم هدیه خانم. منظورم ایست که شاید کدام غلط فهمی شده باشه. تو دروغ میگه، خواهر من دزد نیست. تو باش موش خورترک. زهرا دخترم کجاست؟ میشه یک بار امرش گپ بزنم؟ ضرور نیست. امروز صبح پاش لغشید از زینه افتید. خوشوش او را گرفته به شفاخانه برد. مادر، میشه اصل موضوع را بگوین؟ ما فکر نمی کنم از این افتیده باشه. زهرا پنهانی رفته از اتاق هدیه پول گرفته. منظورم این است که دزدی کرده. خانم کاکایتم خو میشناسی، دیوانه شد آزاد. از کجا میفهمین که میخواسته دزدی کنه؟ کسی او را دیده؟ او طفل میتونه قسم یک کار انجام بده. او یک طفل خرد است، با پول چی ضرورت داره؟ برام راست بگوین او را خانم کاکای ملت کرده؟ نه خیر. گوش کنین مادر، اگر دروغ بگوین خصوصا در این موضوع بسیار یک گناه بزرگ است. درست از مادر صحیح شد، ما جواب خود گرفتم. آزاد بیادر، آزاد بیادر، ما کار نکردیم. قسم میخورم که ما هیچ کار نکردیم. میفهمم زهرا جان، میفهمم. درست است، تو هیچ تشویش نکن، فهمیدی؟ بیبی فرمان، ما کدام کار خراب نکردیم. بالاخره این پول از مادرم است. میرم ازش معذرت میخوایم برات وعدم تو بعد از این دیگه برفین من نیستی. ما به خاطر هر دوی ما این کار کردم. نه خیر برفین، از روز اول تو هر کاری که کردی به خاطر خود کردی. خواهرم به خاطر خوشی تو آینده خود خراب کرد. بیبی پول را که گرفتی یا رفته پس میتی یا که زهرا صبر کو، چی شده بگو. همیال از قصر آمدم. میگن زهرا دخترم دزدی کرده. خواستم امرش گپ بزنم اما میگن او از زینه افتیده. گفتم در شفاخانه است. گلسوم تو چی میگی؟ احمد تو متوجه دکان باش. دختر تو همراه خانم بیادرت به خانه برو. خانم بیادرش را همراه خود ببر. اما من میخوایم خواهر من ببینم. گپ نزن دختر، هر چی که میگم امت کو برو. را برو و زن حرکت کو برو.
بس است چپش را برو حالا دیگه سوز شو. من هیچ نفهمیدم چی کنم زینب. هر راه را تجربه کردم. اینجا چه قسم یک جای است؟ پیش پلیس رفتم، پیش امنیت رفتم، حتی با سارنوالی هم رفتم، اما نه، هیچ کس از طرز اینجا درست کار نمیکنه. با خدا اگر بتانم از اینجا زهرا را گرفته فرار میکنم. صبر کو. تو چی گفتی؟ گفتم اگر بتانم زهرا را از اینجا فرار میتم. درست از همین کار انجام بدی. یک مفکوره به ذهنم آمد. تو زهرا را گرفته پیش ما بیا. در اینجا به مسئولین مراجعه میکنیم. تا وقتی که یک راه قانونی پیدا کنیم در حمایت دولت میباشیم. گپ تو بسیار منطقی به نظر میرسه. صبر کن من یک بار همراه مادرش گپ بزنم. بالاخره او مادرش است. شاید همراه او یک جا شده یک راه پیدا کنیم. بعداً برات زنگ میزنم. درست است؟ خوب است. خداحافظ. خواهرت چی شده؟ گفتن صبح زینب با این افتیده. خاله عدیه به ما گفت که دزدی کده اما خواهر من قسم یک کاره کده نمیتونه. پس شرس بشیم. ترساندی مرا. تو بخود خانه نی قبر میسوزی. لاده گپ نزن. تو میفهمی که چی میگی؟ وقت افتادی باز میفهمی. حرکت کو دختر. در توموگرافی چیزی نشان نمیتم. امکان داره به خاطر ضربه بعضی زخم‌هاش ورم کنه. از همین خاطر مریض باید 24 ساعت تحت مراقبت ما باشه. تشکر میکنم دکتر صاحب. زنده باشید. بازم شفای عاجل. خدا را شکر. به خیر گذشت و چیزی نشده. مادر چی به خیر گذشت؟ وضعیت دختر نمیبینیم چطور؟ خیر است جانم. یک قسم حالتا میایه. یگان وقت اولادم از مادر خود لط میخوره. نه خیر، وقت زهرا مرخص شد دیگه دو اولی نمیره. شما با اونجا نمیرین. تو میخوایی چی بگوی آزاد؟ فردا به خدا ما یک خانه پیدا میکنیم. شما هم دیگه نمیتونین دو خانه باشین. علی و دجله را امرای خود میبریم. توبه. حتی خودت هم متوجه گپایت نیستی. بچیم دیوانه شدی؟ او حولی خانه ماست، آشیانه ماست. مادر در جایی که ظلم باشه نه خانه ما بوده میتونه و نه کاشانه. خب او هم نباید دزدی میکرد بچه. مادر براتان گفتم از مسابقه پول به دست آوردم. معلمش هم گفته که این پول به کسی نشان نده. همینجا باش. تا من آمدیم بیرون نمیری. فهمیدی؟ بهتر از تو دیگه مشکل ایجاد نکنی. اما من میخوایم خواهر من ببینم. بس هست دیگه. خواهر من میبینم. دیوانه ساختی. خواهر توی قدر با ارزش است. من زیاد حوصله ندارم دختر. به گپی که تو میگی هیچ کس باور نمیکنه. تو برنده شده میتونه دو کلمه درست گفته نمیتونه. مادر اگه سرما باور ندارین باز برین از ملکه بپرسین. رو باره گفتن که شاهدت کیست. گفتم ناق برن دروغ نگو آزاد. من بسیار خوب میفهمم. یک قسم طرفم سیل نکو. تا امروز از حولی ما حتی یک خسم گم نشده بود. همه که خانم زهرا آمد پولای هدیه دفتن گم شد. ما باید چی فکر میکردیم؟ آزاد به خاطر دزدی که او دختر انجام دادم من از خانه و کاشانه خود جدا نمیشم. مادر ما تصمیم خود گرفتم. زهرا دیگه هرگز دو اولی نمی باشه. الیام نمی باشه. شما و دجلم اگر دلتان خواست میتونین بیاین، اگر نخواستین نیاین.
بس از جانم نترس، من هستم. نترس جانم، بس است. گذشت، بس است، ما اومدم، بس است. آرام باش. مادر جان چی گپ شده؟ زهرا از زینه افتاده؟ ها خانم محترم از زینه افتید. ها قبل از ما خدا برش جزایش داد. چرا او چی کرده بود؟ از اتاق ما پول دوزی کرده بود. هادیه زود باش به دوران زنگ بزن، یک بار بره شفاخانه را ببینه. عروس چطور است؟ به چشمای خود ببینه. زمرد در موردش برم گفت اما درست نفهمید. درست است مادر. من میرم یک بار دجله را میبینم. راستش زیاد پشتش تق شده. نوش جانتان. امرش گپ زدی؟ بله مادر، زنگ زدم گفت میرم. خودش یک لیره ارزش نداره، باید یک کد پول برش خرج کنه. خدایا صبر بدی. تو هیچ نمیفهمی که چی کنی، چی وقت گپ بزنی. مادر کلان جان میتونم دولی رسپان بازی کنم؟ برفین دجله را میپالید. برم برش بگویم که همیاله آمد. برفین؟ مادر ما پس این کار تو بود؟ مادر من مجبور شدم این کار کنم. با چی مجبور شدی؟ ای که پول مادرت دوزی کنی؟ تو چه قسم یک اولاد هستی؟ شما چه قسم مادر هستین؟ مرا در او خانه که مثل غار موش از روان کردین، خودتان آرام در یه اولی زندگی میکنین. مرا مجبور ساختین پولتان دوزی کنم. بیبی به خاطر بیعقلی تو زهرا کارش به شفاخانه رسید. حاله که ترسیدی؟ از همین خاطر حال پول پس آوردی. کی باور میکنه که تو از اینا افتیده به این وضعیت رسیده باشی؟ انشالله دستاشان بشکنه. چطور حالت کردن؟ اینا هیچ از خدا ترس ندارن؟ دختره که مرا تا چی وضعیت بد رسانده. خب اونا چی میکردن؟ با خاطر که پول اونا رو دوزی کرده برش مدال میدادن ها؟ دیگه چی میکردن؟ پدر ما پول اونا رو دزدی نکرده. راستی؟ پس تو چی کردی که پولا رو به دست آوردی دختر؟ با خدا ما او پولا رو از مسابقه مکتب به دست آوردیم. گفتی مسابقه؟ مسابقه چی؟ مسابقه چی منا؟ مسابقه چی منا؟ ها؟ تو میگم زن دختر درباره کدام مسابقه گپ میزنه ها؟ پدر ما او دختره لط نکردیم، شما لط کردیم. وای به تو بیشرم. حال مرا مقصر فکر میکنی؟ صبر کن. صبر کن که کلی خبر شون. باز میبینیم که کی مقصر است. اونا همراهت میفهمن. البته حتما رفته همراه شوهرت گپ میزنم. مادر قربانتم شما کار نکنه. بیازو فرمان از هیچ چیز خبر نداشت. با او هم که گفتم بسیار قهر شد. بله فهمیدم. خوب فهمید. قسم میخورم مادر، با خدا او هیچ خبر نداره. بیازو من پولتان دوباره آوردم. مادر خواهش میکنم مرا ببخشید. این گپ فقط بین ما باشه، لطفاً به کسی نگوین، لطفاً. بس از جانم، آرام باش. ته شد دیگه، گذشت. آرام باش. خوب هستی؟ حالا برام بگو که تو به این عجله کجا میرفتی؟ پیش کی میرفتی؟ پیش خواهرم. درست است، اما خانه تان خود طرف نیست. مولی خودمو نمیرفتم، به شفاخانه میرفتم. چرا به گپم باور نمیکنین؟
امروز ما از کسی چیزی را دزدی کردیم پدر. شما را پیش کسی شرمنده ساختیم. نساختیم نه؟ حالا خود شرمنده ساختی دختر. خانم هدیه پولای خود پیش تو پیدا کرده. این چطور میشه؟ ها؟ چطور میشه؟ گفتم که از مسابقه پول به دست آوردم. چرا بالای ما باور نمیکنین؟ اگه باور ندارین برین از معلمم بپرسین. یک زیاد گپ نزن. بیا از هر کاری که باشه او معلمت با تو برابر شریک است. بس از دخترم خود خسته نساز. من به بیگناهی تو کاملا باور دارم. پدرتان باور میکنه. همگی باور خود کردن. همگی باور میکنن. شما هیچ گپ نمیفهمین. چرا؟ میخوایی پس بری؟ متاسفانه نوچین مادر کلان. مجبور هستم برم چی کنم دیگه. وقت دو دل یک جای شود زمین و آسمان خوشی میکنه. بله کاملا راست میگه. بله با اجازه تان میرم دیگه. مادر من میرم یک بار عروس کوچکتانم میبینم. چی دروغ بگویم هیچ دلم آرام نیست. توبه چی شد که دفتن تو به تشویش و دختر شدی؟ تا حالا خو هیچ قصی او نبودی. بانن دیگه مادر شما مرا هیچ نشناخته. اوام عضو همین خانه است مادر جان. بله مادر خدا کنه او را چیز نشده باشه. دعا کو که همه قسم باشه. همه ما یک جای دعا میکنیم. خیرت باشه. تو چرا به اینجا تشریف آوردی؟ خانم کاکا حالا هیچ وقت ایگه پا نیست. هنوزم بیهوش است. با هوش آمده اما دکتر گفت که احتمال داره وضعیتش وخیم شوه. باید 24 ساعت اینجا باشه. پدر طرف ما قسم سل نکنه. قسم با خدا او پول حلال است. او روز وقت گفتین دل درد استم نماندین مکتب برم یادتان است. ملکه مقاله مرام در مسابقه روان کرده بود. او پوله به خاطر که در مسابقه برنده شدم به عنوان جایزه دادن. ملکه معلمم او را آورده برای ما داد. امی دیروز خودش پیش ما آمده بود. او پولم همون وقت برم داد. اگه باور ندارین از مدیر مکتب بپرسین. گپا گوش کن. اگه این گپ دروغ باشه باز زهرا دروغ نمیگه. در اینجا اگه کسی دروغ میگه غیر از اعضای خانواده کرمانی کسی دیگه نیست. خواهر تو چی شده؟ مرا چیزی نشده حیف جان. تو جگر خود نباش درست است. گوش که خانم ملکه هر وقتی که تو خانه ما میایی یک مشکل ایجاد میشه. من رفته بودم که توفی زهرا را برش بدم. او پول حق زهرا بود. شما یک دختر کم سن سال عروس خود ساختین کفایت نکرد که حال با بیشرمی به او اتهام دزدی را زدین. میفهمم ملتش هم کردین. دروغگویی و تهمت فقط به انسانای بی وجدان خدا ناترس مثل شما میزیبه. او دختر زبان تو زیاد دراز شده. مادر یک دقیقه. ببین خانم ملکه تو زیاد گپ میزنی. شکر که دختر هستی. اگه نمیفهمیدم همراهت چی کنم. این دختره هیچ کس علت نکده خودش افتیده. همونتونه زهرا ها؟ فهمیدی؟ زهرا که تو را به این حالت رسانده؟ تو دوستی نکردی ها؟
تو دوزی نکردی ها؟ دوزی نکردی ها؟ بگو که کار تو از پول مرا دوزی نکردی ها؟ بگو دوزی نکردی؟ همون طور است؟ پول من تو دوزی نکردی؟ دوزی کردی یا نه؟ بگو که دوزی کردی. بیبی این طور است بیبی مارا بیبی دوزی نکردی؟ زهرا لطفاً برام بگو اگه نگویی تو از دستی ظالمان نجات دادن نمیتونم. بیبی معلم خانم کسایی را که تو ظالم میگی اونا خانواده زهراستن. متوجه باش که از دهانت چی مبرایه. اینجا هیچ کس زهرا را لط نکده. فهمیدی یا نه؟ راشد تو چه قسم یک پدر هستی؟ چطور وجدانت قبول میکنه که اولادت به این حالت برسانن؟ چطور میتونی قدر به تفاوت باشی؟ بس از دیگه. زیاد چیق نزن. بسیار اشتباهی بزرگ کردین، بسیار بزرگ. صبر کن معلم ملکه. چی گپ است؟ چی میخوایی؟ میخوایم امرایت گپ بزنم. هرچی نباشه با هم از قبل آشنایی داریم. من داخل تمام گفتنی خدا گفتم. یعنی تو میخوایی تمام کار بار خودم مانده دقم زهرا باشی؟ پشت کار خود بگرد. او زیاد برات ارزش داره. ملکه خانم از عروس ما دور باش. اگه نه چی؟ به از خودت معلم هستی. آخر جمله را هر قسمی که خودت میخوایی درست کن. تا زهرا را از دست شما ظالمان نجات ندم آرام نمی باشم. اگه فکر میکنی میتونی مرا بترسانی اشتباه میکنی. هر کار که از دستت میاد دریغ نکن. حسین کدام مشکلی است قربان؟ خوب گپا گوش کن. اگه بار دیگه ایسان آمد با من خبر بده. فهمیدی؟ هر قسمی که شما بگوین. خانه آباد خان صاحب میخوای مادر ما زهرا و بیادر ما امرای خود به یک جای دیگه ببرن. مادر کلان دایی مورد چی میگه؟ فعلا چشمای اونا کور است استاد، اما دعا میکنن که به خیر ببینن. دیدن به چشم زیاد مهم نیست، مهم داشتن بصیرت است. ظالم هم این چیزا میبینه، عادلم. ظالم کور میباشه، چیز را دیدن نمیتونه. عادل در هر عمل حکمت میبینه. با داشتن بصیرت آواز مگس هم معنی داره. کسی که بصیرت نداره برش فقط یک آواز است. خب در مورد جای فکر کردی؟ کدام خانه را دیدی؟ امروز یک جای دیدم، به بازار بسیار نزدیک است. بعضی کارایش حل کردم، دیگر رسمیاتشان بخیر خلاص میشه. خب درست است، اما اگه ما در کلانت نخواهی بازو وقت چی میکنی؟ خب رضایتش میگیریم. مادر کلانم زنه با وجدان است، البته که قبول میکنه. چی بگویم بچیم؟ تو خود تصمیمت گرفتی؟ بله از روزی که پدرم فوت کرده مسئولیت ما دیگه زیاد شده. خودم میفهمم، مادرم هم قبول میکنه. از طرف من به مادرت سلام برسان. خداوند برش تواری یک بچه نصیب کرده، بسیار خوشبخت است. هر مادر نمیتونه لباس تربیت به حق زیبایی به اولاد خود بپوشانه. روز بخیر. میفهمم از اینکه هر روز مرا میبینین خسته شدین، اما ایره کاملا درست درک کردین خانم ملکه. بفرمایین. مشکل چی است؟ به ارتباط خانواده کرمانیان است؟ بله، من از اونا شکایت دارم. زهرای بیچاره را بسیار زیاد شکنجه کردن. حالی هم در شفاخانه بستر است. سرش ضربه دیده، امکان داشت بمره. اما زنده است. نظر به معلوماتی که ما گرفتیم وضعیتش خوب است و قسمی که دیدیم هیچ کس او علت کوب نکده. زهرا اتفاقی از زینه پایین افتاده. این گپا را کی براتون گفت؟ افراد ما 24 ساعت در خدمت مردم هستند. هر واقعی را که اتفاق بیفته تعقیب میکنن. همچنان از طرف مسئولین شفاخانه تا حال کدام گزارش یا هیچ کدام شکایت نامده خانم محترم. به خاطر که اونا هم از کرمانیا میترسن، کاملا مثل شما. با آخرین بار براتان اخطار میتم، اگه شما متو به گپایتان ادامه بدین و همیشه ما و مامورین پلیس با ترسو
شریک بودن در اختلاس توهین کنین شما را به جرم اتهام زدن دستگیر میکنم. چقدر خوب. حالا من پیش شما مقصر شدم. مطمئن شدم عدالت در اینجا رخصتی گرفته، اما من منتظر آمدنش نمی باشم. من هیچ نفهمیدم چی کنم زینب. هر راه را تجربه کردم. اینجا چه قسم یک جای است؟ در حوزه پیش آمار پلیس رفتم، حتی به سرانوالیام رفتم، اما نه، طرز اینجا به هیچ کس اجازه کار نمیده. اگه از دستم بیای زهرا را گرفته از اینجا فرار میکنم. صبر کو. تو چی گفتی؟ گفتم اگه بتونم زهرا را گرفته از اینجا فرار میکنم. درست است همین کار انجام بدی. یک مفکوره به ذهنم آمد. تو زهرا را گرفته پیش ما بیا. در اینجا به مسئولین مراجعه میکنیم تا وقتی که یک راه قانونی پیدا کنیم در حمایت دولت میباشیم. آزاد؟ بله درست است. در کجا ببینیم؟ فردا همی که خانه را گرفتم همراه زهرا و تمام خانواده میرم. چی شد؟ تو خوش نشدی؟ نه خیر آزاد. چرا؟ تا وقتی که زهرا همراه ما باشه زندگی خوش و راحت می داشته باشه. زهرا تا وقتی که عروس خانواده کرمانیه باشه اونا به هیچ صورت اجازه نمیتن و آرام باشه. تو بالای ما باور نداری؟ مرا غلط درک نکو آزاد، اما این کار تو قسم به نظر میرسه که یک پرنده از یک قفس به قفس دیگه انتقال بدی. خواست من خوی نیست. من میخوایم که زهرا را از یه حبس ابد نجات بدم، از علی طلاقش بگیرم، به مکتبش ادامه بدم، بالاخره میخوایم مصاحب یک مسلک شوه. درست از درکت میکنم. حق به جانب هستی. چیزی که در فکر مامت انجام دادم. من بیش از این فکر میکنم آزاد. بیبی ملکه، اگر چیزی را که من فکر میکنم انجام بدی هیچ کدامتان حمایت کردن نمیتونم. ضرور نیست به تشویش ما باشی. من متوجه خود بودم میتونم. اگر به خاطر زهرا میگی درباره وام فکر نکن. ضرور نیست همراه خانوادت مخالفت کنی به خاطر که زهرا اینجا نمیباشه. من تصمیم گرفتم کور از اینجا ببرم. یعنی چی؟ همراه زهرا فرار میکنی؟ گوش کن ملکه، گوش کنی ای کارا نکنی، اونا اردویتون از بین میبرن. تشویش نکن، من نمیمانم حتی به موی زهرا ضرر برسه. اگه ما را پیدام کردن میگم من زهرا را به زور بردم. نه خیر، تو جان خدا در خطر میندازی. راشد. اوه نظمی خوش آمدی. خوش باشی. بیشی راحت باش. چرا استاد هستی؟ نه تلفن گفتی عاجل است. بله عاجل است. تو یک دقیقه صبر کو. احمد تو برو میزای بیرون پاکو. حالا زود باش. بسیار میبخشی که تا اینجا با زحمت ساختم. مهم نیست، دقیقش نشو. بیبی تا جایی که آدم میاد تو یک دختر بسن زهرای ما داریم. آها دارم. آها بسیار خوب. راستش در مورد دخترت یک مفکوره دارم که به درد تام میخوره. مفکوره؟ آها بله، یک مفکوره که بسیار پول داره. دو پول بسیار مشکلات ما رفت میشه. قبول است. خوب است. حالا گوش کن. راست بگوین مادر، خواهر ملت کردن همو تو نیست؟ من خب برات گفتم فرمان، خواهرت از اینه پایین افتاده. تو هم به این گپ باور کردی همو تو نیست؟ سر دخترم تومت کده، میگن پول دوستی کده، او میگه که از مسابقه او پول به دست آورده. فرمان میشه تو یک دقیقه آرام باشی؟ ببین مادرت هم هیچ خوب نیست. فرمان عذر میکنم، کدام دیوانگی نکنی، قربانت شما. برفین دست میلا کو، ما اونا رای تو نمیمونم. تو چی خواد کردی؟ اونجا رفته برشان چی میگی؟ ما او پول دادم، موضوع بسته شد دیگه. هیچ چیز بسته نشده برفین. با خاطر این کار کم بود خواهر ما بمره. برات عذر میکنم لطفا. اگه اونا از این دوزی خبر شون بسیار عصبانی میشن. لطفا برشان چیزی نگو فرمان. پس یگانه ترس تو همی است ها؟ حالی که زهرا میگه
پول ما نگرفتیم. پس کی گرفته باشه؟ شاید کاکای ما خانمش بفهمند. از اینا بپرسین. نه خیر، ده اصل گناه هیچ کس نیست، اشتباه خودم است. فراموش کرده بودم پول در کجا موندیم. باز فکر کردی که پول زهرا گرفته. بیچاره را به اندازه علت کردی که بیهوش شد و شفاخانه بردنش. وای با تو هدیه، هیچ کار خوب نکردی زن. این کار بسیار گناه داره. بسیار یک گناه بزرگ. به جایی که بالای عروس ما تهمت کردی، چرا متوجه دختر نازانه خود نمی باشی که امروز این وضع سر خانواده ما نمی آمد؟ بیبی زهرای بیچاره در شفاخانه بستر است و آزادم خانه را رها کرد و رفت. تو هم در فرار کردن برفین همراهش کمک نکردی؟ بس از دیگه، اردویتون چوب باشین. دوران کی زنگ زده؟ کدام دشمنش است؟ امی که زنگ آمد دفتن رنگش زرد شد. زلال است. چی میگی؟ چرا دایی وقت زنگ زدی؟ از تو یک خواهش دارم دوران خان. با خاطر کارایی که دیروز برات انجام دادم. چی میگی؟ یک کار انتقالات است. بیا زود به زودی قالینای تو به خارج میره. نمیشه. امرای خود میخواین مرا در بدر کنین. بار قبلی هم کم بود افشا شوین. بسیار خطر داره. انجام دادن این کار از دشمنی ما کده خطرناکتر است دوران. تمام خطر متوجه است. از این خاطر باید سهمم از یاد باشه. به نظرتان دروغ میگم؟ آزاد کاملا از ما جدا شده. اگه فردا فرزند بیایه و بگویه که من سهم خودم میگیرم و همراهتان دعوا کنه، هیچ تعجب نمیکنم. دوران آمد او را با خود برد. اسناد امضا کرده، گفتم مسئولیتشو من میگیرم. چرا مانع نشدی؟ چرا به من خبر ندادی؟ مامان میال از گپ خبر شدم. ای از تو از زهرا. بله، از طفولیت برم مانده. فردا زهرا ساعت 6:30 از طلوع